تعلیم اقتصاد هستم، مریض هستم، نیاز به کمک دارم تا رفع مشکلات مریضی من بشد. اما عزیزان دل، از یادتان نروید عکس قضیه روز جهانی آخرت است. وقتی که انسانیت و بشریت در جهان آخرت به شدائد قیامت به حول قیامت گرفتار می شوند، انسان ها عزیزان دل برای پست و مقام و ریاست، برای زمین و خانه و کاشانه، برای پول و طلا و نقره و معدنهای گرانمایه و گران قیمت به نزد من و به نزد شما نمی آیند. همه معدنهای گرانمایه و گران قیمت، همه طلاها و نقره ها، همه گوهرها، همه لؤلؤها و مرجانها، اینها عزیزان دل به ارزش ترین متاع قرار میگیرند. اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اثقالها و قال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحی لها یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. زمین تمام معدنهای گرانمایه و گران قیمت از طلا، نقره، کوکب، همه چیز را بیرون میارد. انسانها بالای طلا و نقره، انسانها بالای لؤلؤ و مرجان، انسانها بالای گوهر گرانمایه پا میگذارند و تمام معدنها زیر پای انسانها ارزش ندارند. مایه ارزش در اونها عزیزان دل نمیماند. اما یک نعمت است که در جهان آخرت کام شما را شیرین میکند، کام شما را گوارا میکند. اون عزیزان دل چی هست؟ سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، محمد رسول الله، الله اکبر. این میراث و این خزانه گرانمایه اونجا ارزش بالا دارد. عزیزان دل، محبوبترین محبوبان دنیا، معشوقترین معشوقان دنیا وقتی که روز قیامت به پای میزان و ترازو پایشان گیر میکند به سوی همدیگر میگوند. محبوبترین دوستان دنیا، معشوقترین دوستان دنیا